خب سلام رفقا، چه خبرها؟ بریم سراغ چند تا از بهترین فیلم رزمی که نمیشه ندید و وقت با ارزشتون رو نگیرم. شروع کنیم با فیلم شهر ساختگی محصول کره جنوبی در سال 2017. یه پسر که توی دنیای واقعی بیکار و علافه ولی تو دنیای بازی کامپیوتری یه فرمانده نظامی خفنه. یه روز براش پاپوش میدوزن و به جرم قتل میندازنش زندان، اما اون با کمک هم‌تیمیای گیمرش از زندان فرار میکنه و دور هم دیگه تصمیم میگیرن از مهارت‌های توی بازی مثل رانندگی حرفه‌ای و هک کردن استفاده کنن تا تو دنیای واقعی بیگناهیش رو ثابت کنن. اکشنش عین بازی ویدیویی جذابه. نمره 6.8 از 10 رو کسب کرده. نسخه دوبلش هم بله و در نهایت هم تو ژانرهای اکشن جنایی هیجان انگیزم جا میگیره. فیلم بعدی فیلم مبارز تایچی محصول امریکا و چین در سال 2013. یک رزمیکار جوون و با استعداد که سبک معنوی تایچی رو دنبال میکنه توسط یک مرد ثروتمند و مرموز وارد دنیای مسابقات مبارزه زیرزمینی و غیرقانونی میشه. با افزایش شهرت و کسب پیروزی‌های پیاپی اون کم کم از اصول اخلاقی خودش فاصله میگیره و در مرز باریک بین هنر رزمی و خشونت محض برای حفظ هویت و روح خودش مبارزه میکنه. جزو فیلمایی که واقعا باید دید بچه‌ها. نسخه دوبله هم داره. نمره 6.1 از 10 و 80% هم رضایت مردمی خودش رو به همراه داره و در نهایت هم در ژانرهای اکشن رزمی هم جا میگیره. فیلم بعدی فیلم منطقه کشتار با 5 جایزه محصول هنگ کنگ و چین در سال 2015. یه پلیس مخفی هنگ کنگی هویتش لو میره و میندازنش توی یه زندان ترسناک توی تایلند که رئیسش قاچاقچی اعضای بدنه. این پلیس با یکی از نگهبانای زندان که دخترش سرطان داره و شدید پول لازم داره متحد میشه تا هم جون خودشون رو نجات بدن و هم بساط اون باند کثیف قاچاق اعضا رو جمع کنن و باقی ماجرا رو میسپارن به چشمای قشنگ خودتون. نسخه دوبله بله. فیلم نمره 6.7 از 10 و 85% رضایت مردمی خودش رو به همراه داره و در نهایت هم در ژانرهای اکشن مهیج رزمی هم جا میگیره. فیلم بعدی هم فیلم بونراکو محصول امریکا در سال 2010. داستانش هم اینطوریه که وارد دنیایی میشید که توش استفاده از تفنگ ممنوعه و همه با شمشیر و مشت با هم میجنگن. یه ولگرد مرموز و یه سامورایی ژاپنی وارد یه شهر عجیب میشن که توسط یه قاتل بیرحم اداره میشه. این دو نفر با هم متحد میشن تا با فنون رزمی خاصشون این تشکیلات رو نابود کنن. فضای بصری فیلم خیلی خاصه و انگار دارید یک کتاب مصور رو تماشا میکنید. نسخه دوبله بله. نمره 6.1 از 10 رو کسب کرده و در نهایت هم تو ژانرهای اکشن فانتزی هم جا میگیره رفقا. اما فیلم بعدی فیلم افراد شرور که برنده 5 جایزه بوده و محصول کره جنوبی در سال 2017. زنی به نام سوکهی که از کودکی به عنوان یک قاتل حرفه‌ای آموزش دیده فرصتی برای شروع یک زندگی جدید به عنوان مأمور مخفی دولتی به دست میاره. اون با هویتی جدید تلاش میکنه گذشته خودش رو خیر سرش فراموش کنه، اما ظهور مردانی از گذشتهش اون رو مجبور به رویارویی با رازهای تاریکی میکنه که زندگی جدیدش رو شدید تهدید میکنه و اون رو وارد مسیر انتقامی خونین و بیوقفه میسازه. آبجیون اومده گذشتهش رو فراموش کنه ولی داره آینده رو کلن با آتیش میکشه. نسخه دوبله بله. فیلم نمره 6.6 از 10 و 87% رضایت مردمی خودش رو به همراه داره و در نهایت هم در ژانرهای اکشن هیجان انگیز جا میگیره. فیلم بعدی فیلم شمشیرزن دوره‌گرد فینال محصول ژاپن در سال 2021. کنشن هیمورا که شمشیرکشی رو کنار گذاشته با خطرناکترین دشمن زندگیش روبرو میشه، یعنی برادر همسر سابقش که سالها پیش مرده. این دشمن جدید برگشته تا انتقام مرگ خواهرش رو بگیره و با یه ارتش مجهز کل توکیو و تمام دوستای کنشن رو هدف میگیره تا اون رو زجر بده و باقی ماجرا. نسخه دوبله بله. فیلم نمره 72 از 10 و 85% رضایت مردمی خودش رو خوشگل به همراه داره و در نهایت هم در ژانرهای اکشن ماجراجویی رزمی هم جا میگیره. فیلم بعدی فیلم گانتز محصول ژاپن در سال 2011. دو تا پسر جوون که سعی دارن یه نفر رو نجات بدن یهو تصادف میکنن و زرت میمیرن، اما جای بهشت یا جهنم توی یه اتاق عجیب بیدار میشن که یه گوی سیاه بزرگ وسطشه. این گوی بهشون لباسای پیشرفته میده و مجبورشون میکنه شبها برن تو سطح شهر رو با موجودات فضایی عجیب بجنگن تا بتونن دوباره زنده بشن. خشونت و هیجان این فیلم رو فقط در سطح ال کلاسیکوه. نمره 6.4 از 10 رو کسب کرده. نسخه دوبلش هم منتشر شده و تو ژانرهای اکشن ترسناک علمی تخیلی هم جا میگیره.
فیلم بعدی فیلم سایه یا سایه ها با 16 جایزه و محصول چین در سال 2018 که عالی بوده جایزه‌اش. داستان از این قراره که در دوران 3 امپراتوری چین یک فرمانده نظامی بزرگ از یک سایه یا بدل برای فریب دشمنا و اجرای نقشه بازپسگیری یک شهر استراتژیک استفاده میکنه. در حالی که فرمانده واقعی در خفا نقشه میکشه، سایه باید در دربار پر از توطئه دووم بیاره و در یک دوئل مرگبار با ژنرال دشمن روبرو بشه. این بازی خطرناک وفاداری‌ها رو به چالش میکشه و سرنوشت امپراتوری رو رقم میزنه. نسخه دوبله بله، فیلم نمره 7 از 10 و 82% رضایت مردمی خودش رو به همراه داره و در نهایت هم در ژانرهای اکشن درام تاریخی جا میگیره. فیلم بعدی فیلم مبارز محصول امریکا در سال 2011 با همین نام. یه فیلم دیگه محصول سال 2010 داریم که اونم تو همین ژانر، اونم خیلی خفنه. داستان این فیلم هم اینطوری که 2 تا برادر که سالها با هم قهرن و از پدر الکلیشون دل خوشی ندارن، جداگانه وارد بزرگترین مسابقه MMA میشن. یکیشون تفنگدار دریایی سابق و فراریه و اون یکی معلم فیزیکه که واسه نجات خونه‌اش پول لازم داره. سرنوشت این دوتا رو توی رینگ فینال روبروی همدیگه قرار میده تا با مشت و لگد حسابای قدیمی رو صاف کنن و کلی پول برندشن. نسخه دوبله بله، فیلم نمره 82 از 10 و 87% رضایت مردمی خودش رو به همراه داره و تو ژانرهای اکشن رزمی هم جا میگیره. فیلم بعدی فیلم شرخرها محصول امریکا در سال 2010. تو آینده ای که آدما اعضای بدن مصنوعی رو قسطی میخرن، اگر نتونن قسطشون رو بدن، شرخرها میان و اون عضو رو از بدنشون در میارن. شخصیت اصلی بهترین شرخر شرکته، اما خودش دچار حادثه میشه و حالا یه قلب مصنوعی داره که نمیتونه پولشو بده. حالا همکارای سابقش افتادن دنبالش تا قلبش رو پس بگیرن. مبارزات تن به تن و کار با چاقو تو این فیلم رفقا فوق العاده است. نسخه دوبله بله، نمره 6.3 از 10 رو کسب کرده و در نهایت هم تو ژانرهای اکشن، علمی تخیلی، هیجان انگیزم جا میگیره. رفقا اگر علاقه به چند از بهترین فیلم‌های علمی تخیلی برای آخر هفته علاقه دارید، ویدیویی که روی صفحه داره به تو پیشنهاد داده میشه اصلا از دست ندید. فعلا تا بعد، پیس.